امروز سنه 23 می سال 2025 با امر تقدیر باز دل یک هنرمند بزرگ از تپش باز ماند. هنرمند خلقی جمهوری تاجیکستان سید مراد مردانوف از عالم درگذشت. او سال 1940 در دهه دربت شهر ایسار به دنیا آمده است. بعد ختم مکتب میانه استاد زندیات از سال 1959 تا سال 1964 در دانشکده تئاتری و رسامی به نام اوسترسکی شهر تاشکند در فاکولته اکتیاری تحصیل کرده است. از سال 1966 در اساس فرمان وزارت مدنیت تاجیکستان به تئاتر دولتی اکادمی دراموی به نام ابوالقاسم لاهوتی به حیث اکتیار دراما کار و فعالیت کرده است و بعداً در تئاتر نمونوی مینیاتورای آینه فعالیت خود را ادامه داده است. سید مراد مردانوف در زیاده از 100 نمایش تئاتری و 150 نمایش تلویزیونی نقش آفریده است. از آن جمله نقش‌های نورلابای، درد بد دوای بد، انتخاب داماد حاجی صادق، حلیم امک، راهزن و کوزگر، یوسف پیان، صدا استاباد و در فیلم‌های تلویزیونی یک تیر و دو نشان، زمرد، شکار آخرین، مرگ بیگناه می باشد که نام هنرمند را به همیشگی جاودانه کرد.